چطور بتوانیم هر ماه از 500 تا 1000 یا 2000 از تیک تاک درآمد داشته باشیم؟ اگر میخواید از تیک تاک درآمد داشته باشید پس این ویدیو رو تا آخرش تماشا کنید. امروز من به شما نشان میدهم که شما چگونه بتوانید به تیک تاک درخواست درآمد بدهید و دیگر این که شما چقدر فالوور نیاز دارید و چقدر بازدید نیاز دارید. اگر میخواید که این آموزش یاد بگیرید پس ویدیو رو تا آخرش تماشا کنید و نگفته نماند که من هر هفته ویدیوهای آموزشی درباره تیک تاک میمونم. اگر شما میخواید فالوور زیاد داشته باشید، اگر میخواید از تیک تاک درآمد داشته باشید، اگر بعضی تنظیمات های تیک تاک را نمیفهمید پس کانال یوتیوب من را سابسکرایب کنید و علامت زنگوله را هم فعال بانید تا هر هفته ویدیوهای آموزشی که من درباره تیک تاک میمونم شما اولین کسی باشید که از ویدیوهای من باخبر میشوید. پس برویم بالای موبایل که من به شما طریقه درخواست درآمد را از تیک تاک به شما نشان بدهم که شما چگونه بتوانید به تیک تاک درخواست درآمد بدهید و از تیک تاک هر ماه 500 دلار تا 1000 یا 2000 دلار درآمد داشته باشید. اگر هر سوال و مشکلی دارید حتما در کامنت برای من بنویسید و برویم با ویدیو آموزشی شروع کنیم. خب دوستان، حالا به خاطر ارسال درخواست درآمد از تیک تاک شما باید تیک تاک خود را باز کنید و در بالا روی این علامت بزنید. باز در پایین بیاید روی گزینه کاراکتر تولز بزنید تا این صفحه برای شما باز شود و در اینجا شما این گزینه آخری را انتخاب کنید. اینجا یک پنجره جدید برای ما باز می شود. قسمی که من پیشتر اشاره کردم که ما چقدر فالوور و چقدر بازدید نیاز داریم تا بتوانیم به تیک تاک درخواست درآمد بدهیم. اینجا حالا تیک تاک برای ما گفته است که شما حداقل باید 10000 فالوور داشته باشید و ویدیوهای تیک تاک شما در 30 روز گذشته باید 100000 بازدید داشته باشد و شما 18 ساله باشید که همه گزینه ها را اکانت تیک تاک من دارد و من اینجا روی این علامت میزنم تیک مارک و اینجا روی گزینه اپلای رو اوکی میکنم و تا این پیام برای من ظاهر شود. در اینجا باز گزینه وریفای رو انتخاب کنید. خب دوستان، حالا اینجا قوانین و پالیسی تیک تاک است که این را شما باید بخوانید و باز در پایین بیاید گزینه اولی رو انتخاب کنید، بگویید که من 18 ساله و یا از 18 به بالا هستم تا دوباره برای شما این قسم پنجره باز شود. دوستان، این همین فرم است که شما این فرم را خانه پری میکنید، نام خود را، تاریخ تولد خود را و اینجا کشور خود را انتخاب میکنید و آیدی کارت، تذکره، اسوایس و یا پاسپورت خود را وارد میکنید و به تیک تاک درخواست شما باز ارسال می شود و بعد از 10 دقیقه تیک تاک برای شما جواب می دهد که آیا درخواست درآمد شما از تیک تاک قبول شد و یا رد شد. و بله دوستان، اینم بود آموزش امروز ما. امیدواریم که این آموزش بتواند شما را کمک کند و امیدواریم که تک تکتان بتوانید از تیک تاک درآمد داشته باشید و قسمی که گفتم برای حمایت حتما کانال یوتیوب من را سابسکرایب کنید. حمایت شما برای من انرژی می باشد که من بتوانم در آینده ویدیوهای خوبتر بهتر در مورد تیک تاک به شما در کانال یوتیوب خود آپلود کنم. حتما کانال یوتیوب من را سابسکرایب کنید، این ویدیو را به اشتراک بگذارید، کامنت کنید تا ویدیو بعد و تا آموزش بعد. دوستان خدا نگهدار و خدا حافظ.